امروز دومین سال است خاندان اولیموف آزادروز هنرمند جوانمرگ دمیربک اولیموف را به حضورش تجلیل میکنند. سنه 20 مارس برای عائله آنها و ساکنان ناحیه غانچه روز خرسندی است، زیرا در این روز مبارک سال 1989 در خانواده صنعتکار اصیل و سراینده سرودهای مردمی باتوربک اولیموف کودک به دنیا آمد که والدینش با مهر آن را دمیربک نام گذاشتند. دمیربک اولیموف در یک مدت کوتاه در عالم صنعتی تاجیک و بیرون از آن شناخته شد. این هنرمندی پر آوازه سال 2009 فعالیت آوازخوانی خیش را شروع کرده است و تا دم مرگش در همه خرسندی های مردم خدمت میکرد. حتی در روزهایی که به سر مردم مصیبت آمده بود با سرودهایش آدمان را تسکین میبخشید. شهرت دمیربک سال 2011 با خواندن سرود زلفان میده‌داری در چکامه گیسو، بعدتر مورگی جان بچه خالت دوئت با نگینه امانقلوه و دیرتر با ترانه دنیا مشهور شد. ولی ماه فوریه سال 2022 فاجعه مدهش به سر این هنرمند به طور ناگهانی آمد و 3 فرزندش را یتیم گذاشت و رفت و همه مخلصان و پیوندانش را اندوهگین کرد. مخلصان و هواداران دمیربک اولیموف گفتند مرگ این سراینده جوان برای صنعت تاجیک یک تلفات گران بود. ما در سال روز این هنرمند از چند ساکنان شهر خوجند پرسیدیم درباره دمیربک اولیموف چی خاطره و گفتنی ها دارند. اگر دمیربک من خودم در سال هم در کالج صنعت هم در فاکولته صنعت دمیربک تحصیل نمود. پدر دمیربک با من همراه دوشنبه خواندگی ما من با استاد با خان قزان باعثی فرحمندی و افتخار است که سالهای آخر در دوران صاحب استقلالی جمهوری تاجیکستان روی صحنه کلان مملکت یک زمره سرایندگان، حافظان، نوازندگان و صنعتکاران برآمدند که نام آنها در قاموسنامه سالنامه سالانه های جمهوری تاجیکستان ابدی نقش گرفته است. یکی از چنین شخصیت ها هنرمند صاحب ذوق و صاحب استعداد دمیربک اولیموف بودند. برادر من استادشان درس دادگی بودند در فاکولته صنعت در آموزگاه موسیقی گفتند قید کردند. دمیربک در جاده صنعت یک راه خودش بود، اسلوب خودش بود که امروز از همون مکتبی دمیربک از اسلوبی دمیربک بسیار صنعتکاران خواه هوسکار باشند خواه صنعتکار کسبی باشند استفاده میکنند و نام آن کس را مقام آن کس را یعنی اسلوبی آن کس را دوام داده ایستادند. من گمان میکنم که نام دمیربک ابدی میشود و من بعد شاید کتاب ها شاید برنامه تلویزیونی زیادتر شود، شاید که نامشان را حکومت شهر و حکومت ناحیه غانچی ابدی میگردانند. ممکن کوچه ها مؤسسه‌های فرهنگی نامگذاری شود، چون که در عالم صنعت اون کس یک اسلوب خودشان داشتند و اسلوب اون کس ناتکرار است. امروز گرچنده که روی صحنه ما صنعتکاران بسیار حافظا، سرایندگان، موسیقی نوازان، ایجادکاران بسیار باشند هم نام اون کس علایده بود. همون روزی که من همون دمیربک روزی و ایشان شوندم جدایم غمگین شدم، همه اشیاءهای و یای من گوش میکردم جدایم اکو معقول بودن. من این روزی من این وینده 5 فوریه روزی مرگشان و یک سالگیش نشان دادن تلویزیون و اپگورس یک دور همون فقط نشان دادن دیه. من سال دستم بند بود، همشه دیدگیم نه مادرشان پدرشان جای خودم بماندم. منم همیشه روز دیدگی فرزندای میدشان دیدم. یک روز درست گیره کردم با خودم وای کردم که خیر کن روزشان بود شدی که دستی گفته خودم همیشه وای کردم دیگه کن جای همونو ماندم. مادرشان دیدم سوختم، پدرشان دیدم، بچه کاشان همیشه کن روز درست همیشه دیدم نتونستم لیکن خونم معرکه بود همیشه ندیدم. هر باری اونده یکت میبینم با وای میکنم با میبرم با یکتش میبینم همیشه لک. همین دمیربک اولیموف صدایشون برای شما نه صدایشان من و یای خاراکترشان کن
یک جا نشسته شیم سیمایشان یا همون و ایشان اشوله هاشون همون تلویزیون رو برامده هم تو همون چهره های اکون و ایشان من با معقول بود. به فکر شما همین سراینده‌ای که حاضر هستن جای دمیربک گرفته میتونه یا نه؟ نه نظری من با نمیتونه. جای و یا خودش یکتا بود نمیتونه. دمیربک علیموف یکی از شخصیت‌های ناتکراری جاده صنعت بوده. محض با ایجادیاتش توانست تا به امروز صف زیادی مخلصان را جمع نموده باشد و اگر به خصلت‌های او نظر کنیم خاکساری و حلیمی و مهربانی‌های او برعلا احساس می‌شد و در همه آفریده‌هایش یعنی مشاهده می‌شود او موضوع‌های اساسی که در همین سرودهایش اعتراف می‌کند یعنی حسی بلند انسان دوستی و وطن دوستی را تجسم می‌نمود و مثال او الکی وقتی که پیش از وفاتش سرود دنیا دلارام بچگی و این چیزها را خوانده بود بهترین خصلت‌های نیک انسانی را در سرودهایش تجسم کرده بود و شاعر میگوید زندگی باقی است یاران میروند در شماری بیشماران میروند نامدار تا بپاید دیرتر از جهان بس نامداران میروند تا گل خندت برای عاشق زین گلستان گلزاران میروند آرزومندان به یادی روزی نیک روزی برف و روزی باران میروند تشنگانند در تلاش قطره از کنار چشم ساران میروند عاشقان و شاعران مثل من در ردیف صد هزاران میروند و البته این مرگی نابهنگام دمیربک علیموف برای ما یک فاجعه نهایت گران بود و این اگرچند که جسم دمیربک علیموف تا به این روز در نزد ما نیست در حضور ما نیست لیکن او روحاً همیشه با ما است در یاد ما است با سرودهایش همیشه تابع حاضرین بالیده میگردد و از ایجادیاتش نهایت شوقمند و بهره‌مند میگردیم